نمیتونه قصر بره. فقط همین دروچه ها رو میدونیم بقیه‌ش نه. بگو خلاص شدیم، بگو خلاص شدیم. دفنش کردی دیگه نه؟ اینو ببین، چی کار کردی؟ چرا لباست تمیزه؟ هرشا تمیزه. یه جای خلوت انداختیش دیگه نه؟ باور کنید که با چشای خودم جسد رو دیدم. چرا باید بذاری تو صندوق عقب ماشین سرحان؟ چرا؟ به نظر تو سرحان حقش نیست؟ ها؟ چی شد؟ ناراحت شدی؟ هنوز داری از اون دفاع میکنی؟ چرا باید ازش دفاع هنوز کنم؟ داری ازش دفاع میکنی؟ چرا باید از سرحان دفاع کنم؟ مزخرف نکن. باشه به پلیس زنگ بزن. باید به پلیس زنگ بزن. فریده جانم، بابام کجاست؟ توی اتاقش هم نبود. تو امروز با توی صحبت کردی. به نظرت وقتی جسد پدرزنشو با حالت جو تو صندوق عقبش پیدا کنم دیگه نمیتونه قصر بره. باید به خاطر کارایی که با من کرده مجازات میشه. فراموش نکن جانبت باشه. به طرف این طرف هستی. اگه من بیفتم تو چاه تو رو هم با خودم میبرم. فهمیدی؟ چی شده؟ دلت به حال عشق سارقت میسوزه. زنگ بزن دیگه. باش.
نه